بی‌اختیاری ادراری یکی از آزاردهنده ترین علائمی هستش که هم برای خانم ها میتونه اتفاق بیفته و هم برای آقایون. در این قسمت میخوام یکی از انواع بی‌اختیاری ادراری که به طور شایع ممکنه که هم آقایون جوان و هم افراد مسن باهاش مواجه بشن بهتون یک سری اطلاعاتی ارائه بدم. به نام خدا، دکتر سامان فرشید هستم، فلوشیپ اندویورولوژی و یورولاپاراسکوپی، هیئت علمی و دانشیار دانشگاه علوم پزشکی ارومیه. امروز پزشک ویژه شما در کانال دکتر 724 هستم. سلام، ما در کانال دکتر 724 ویدیوهای سلامتی با کیفیت 4K برای شما تهیه می‌کنیم. لطفاً شما هم برای حمایت از ما همین الان این ویدیو رو لایک کنید. در این قسمت میخوام در ارتباط با یکی از شایع‌ترین علائمی که برای بیماران ممکنه نگران کننده باشه، به خصوص برای آقایون، یک سری اطلاعاتی ارائه بدم. بی‌اختیاری ادراری انواع مختلفی داره. یکی از نوع‌های انواع بی‌اختیاری فوریتی هستش. یعنی بیمار به محض اینکه احساس ادرار کردن داره باید سریع بره ادرارش رو تخلیه بکنه که به اصطلاح بهش میگن بی‌اختیاری فوریتی. یکی دیگه از انواع بی‌اختیاری که وجود داره بی‌اختیاری لبریزی یا اوورفلو هستش که بیماران مثانه‌شون وقتی پر شد، از حجم مثانه‌شون بیشتر از اون مقدار ادرار پر شد که ظرفیت داره، ادرار نشت میکنه که بهش میگن به اصطلاح بی‌اختیاری لبریزی. و یک نوع بی‌اختیاری ادراری وجود داره که خب بعد از اتمام ادرار کردن اتفاق میفته که خب جزء انواع بی‌اختیاری تلقی نمیشه. اصطلاح علمیش میگن قطره قطره آمدن ادرار بعد از تخلیه کامل ادرار که اصطلاح علمیش هم هست پست وید دریبلینگ که بیشتر در بیمارانی که سابقه مشکلات پروستات دارن و افراد جوان این اتفاق میفته. من اول میخوام در ارتباط با همین پست وید دریبلینگ یا شکایتی که بیماران به کلینیکا مراجعه میکنن، به اصطلاح اینکه من بعد از اینکه ادرارم تموم میشه احساس میکنم لباس زیرم خیس میشه و چند قطره ادرار میاد. اول در افراد جوان ما بخوایم این مشکل رو بررسی بکنیم، مردای جوانی که به کلینیکا مراجعه میکنن با این شکایت، اولین کار این هستش که خب معمولاً یک مشکل جدی باعث این علائم نمیشه برخلاف تصور افراد. این اشکال ممکنه به دلیل عدم هماهنگی اسفنکترها یا دریچه‌های مجرای ادراری با سیستم عصبی بیمار و اختلالات عضلات کف لگن این مشکل رو براشون پیش بیاره که ما در درجه اول توصیه که برای این افراد داریم این هستش که با فشار دادن و تخلیه دوشیدن مجرای ادراری از ناحیه پرینه کمک بکنن تا ادراری که در مجرا مونده و بعد از تخلیه میخواد خارج بشه خودشون خالی بکنن تا بعد از اینکه تموم شد ادرارشون و تخلیه کردن کامل، اون ادراری که در مجرا مونده خود به خود نریزه بیرون. خب این بیشتر برای چه افرادی مشکل ایجاد میکنه؟ بیشتر برای افرادی که خب وضو میگیرن و میخوان نماز بخونن، ممکنه که باعث بشه وضوشون باطل بشه. خب ما توصیه که برای این افراد داریم اینه که حتما از این مانور استفاده بکنن تا اون چند قطره ادراری هم که در مجرای ادرارشون بعد از تخلیه کامل ادرار مونده به طور کامل خارج بشه. خب یک سری درمان‌های دارویی هم وجود داره ولی واقعیتش این هستش که از لحاظ علمی درمان قطعی دارویی برای این مشکل وجود نداره. خب یک سری داروها به شکل پیش‌فرض تجویز میشه و خب یک سری از بیماران جواب میده و تو یک سری از بیماران ممکنه جواب نده. یکی دیگه از کارهایی که ما میتونیم برای بیماران انجام بدیم توصیه به انجام ورزش‌های لگنی هستش، ورزش‌های کف لگن هستش که خب این ورزش‌ها با سفت کردن و تقویت عضلات کف لگن باعث این میشن که این مشکل کمتر برای بیماران اتفاق بیفته. اما پست وید دریبلینگ یا قطره قطره آمدن ادرار بعد از تخلیه کامل
تو بزرگسال‌ها افرادی که بالای 50 تا 60 سال دارن ممکنه در زمینه بزرگی خوشخیم پروستات ایجاد بشه که به اصطلاح بهش میگن BPH. BPH یا بزرگی خوشخیم پروستات علائم مختلفی داره، ولی خب ما اینجا چون در مورد پست وایت دریبلینگ میخوایم صحبت بکنیم، یکی از علت‌هایی که باعث این مشکل میتونه بشه خود همین بزرگی خوشخیم پروستات هستش که خب معمولاً تو این افراد با درمان‌های دارویی که برای بزرگی خوشخیم پروستات تجویز میشه این علامت قابل برطرف شدن هستش و نهایتاً اگر این علائم به درمان‌های دارویی جواب نداد ممکنه که با درمان‌های جراحی بهبود پیدا کنه. اما مورد بعدی بی اختیاری فوریتی که ذکر کردیم که بیمار به محض اینکه احساس ادرار میکنه باید بره سریع خودش رو تخلیه کنه، یعنی یک فوریت در ادرار کردن، یک اضطرار در ادرار کردن داره. خب این در سنین پایین ممکنه در زمینه عفونت‌های ادراری ایجاد بشه، در زمینه سنگ‌های داخل مثانه، سنگ‌های انتهای حالب ایجاد بشه. خب عفونت‌های ادراری با درمان‌های دارویی معمولاً قابل برطرف شدن هستند و سنگ‌ها هم خب اگر خود به خود برطرف نشن، دفع نشن، خب نیاز به مداخلات جراحی پیدا میکنن که باعث بهبود این علامت برای این بیماران میشه. اما در سنین بالاتر بی اختیاری فوریتی ممکنه باز هم به علت بزرگی خوشخیم پروستات ایجاد بشه، به علت بدخیمی‌های داخل مثانه ایجاد بشه که ذکر این نکته مهم استش که فقط بی اختیاری فوریتی نشان دهنده بدخیمی نیست، بلکه یک سری علائم همراهی داره از قبیل وجود خون در ادرار و سوزش‌های شدید که خودشون نشون دهنده این علائم با هم باشن ما شک می‌کنیم که بیمار ممکنه که یک بدخیمی داشته باشه، ولی به تنهایی معمولاً خودشو ما هیچ وقت نمیگیم که بی اختیاری فوریتی باعث نشون دهنده بدخیمی هستش، بلکه همراهی این علائم هستش که برای ما مهم هستش. و اما نهایتاً در مورد بی اختیاری لبریزی و بی اختیاری که ذکر کردیم اوورفلو بیشتر در مریض‌های اتفاق میفته که خب در سنین پایین مثلا اختلال حس مثانه دارن، یعنی حس نمی‌کنن که مثانه‌شون پر شده یا اینقدر ادرارشون رو در سنین پایین نگه داشتن دیگه اون حس و کمپلیانس مثانه به هم ریخته و این یعنی احساس ادرار کردن اصلا تو مغزشون سرکوب شده و این باعث میشه که مثانه اینقدر حجمش بالا بره که بعد از اینکه حجم مثانه بیشتر از حد ظرفیتش شد این ادرار به بیرون میریزه. مثل کیا؟ مثل بیمارانی که مثلا سابقه MS دارن، یعنی بیماری مالتیپل اسکلروز دارن که خب این میتونه خودش رو به این شکل نشون بده. البته باز هم این به این معنی نیست که هر کسی که بی اختیاری لبریزی داره حتما MS داره، نه، خب یکی از تظاهرات این بیماری به این شکل میتونه باشه، ولی مهمترین تظاهری که بیماران MS دارن به این شکل نیست، بیشتر به شکل بی اختیاری‌های فوریتی هستش، بیشتر به حالت اضطرار در ادرار کردن هستش. اما در سنین بالاتر این حالت بیشتر اتفاق میفته. بیمارانی که بزرگی خوشخیم پروستات دارن این ممکنه که باعث بشه که نتونن ادرارشون رو خالی بکنن، توانایی تخلیه ادرار کردن نداشته باشن که این خودش به این شکل نشون میده که مثانه پر میشه بیشتر از حد ظرفیتش و ناگهان ادرار خود به خود بیرون میریزه. البته باید ما هیچ وقت این اشتباهی که معمولا به شکل شایع اتفاق میفته این هستش که بیماران میان میگن من ادرار میکنم، ادرارم رو دفع میکنم، ولی وقتی دست میزنیم مثانه رو معاینه میکنیم، شکمشون رو معاینه میکنیم، میبینیم مثانه پر هستش. این تخلیه گهگاهی ادرار به معنی این نیست که ادرار تخلیه میشه، بلکه این به این معنی هستش که مثانه اونقدر پر شده که نمیتونن خودشون رو کامل خالی بکنن و نهایتا یه مقداری از ادرار لبریز میشه. ممنون از توجهتون. امیدوارم این اطلاعاتی که در ارتباط با بی اختیاری فوریتی، بی اختیاری لبریزی و قطره آمدن ادرار بعد از تخلیه ادرار مورد توجهتون قرار گرفته باشه. ممنون.